امیدوارم که ناظما و مدیرا این پست منو نبینن، چون این ویدیو میکاپ مدرسه است. اولین مرحله تو روتین روز ضد آفتابه. به نظر من که اصلا 80% یه روتین پوستیه. یعنی اگه قرار باشه در طول روز فقط یه محصول بزنی، اون باید ضد آفتاب باشه، چون بدون ضد آفتاب بقیه روتینت هیچ نتیجه‌ای نمیده. ضد آفتابی هم که من عاشقشم و مطمئنم خیلیاتون میدونین، پیکسله که واقعا خیلی سبک و زود جذب، SPF 50 داره، برای انواع پوستم مناسبه. به خاطر سنتلایی که داخلشه بالاترین قدرت محافظت رو داره، تازه ضد التهابم هست. بعد از اینکه ضد آفتاب زدی، یه کوچولو از ژل ابروتو بردار، خیلی آروم بکش رو ابروهات، اصلا دستتو فشار ندی که ابروات بچسبه ها. حالا یکم کانسیلر میزنم پشت دستم، با انگشتم برمیدارم، خیلی کم میزنم به زیر چشم، با گرمای دستم هم فیدش میکنم. هر چی که رو انگشتم موند به اون قسمتایی که جوش و لک دارم هم میزنم. یه نقطه رژون مایع اضافهشو میگیرم، میزنم فقط به این قسمت، با یه حجم خیلی کم پودر زیر چشممو فیکس میکنم. با ناخنم یکم از مداد مشکین برمیدارم، اینجوری میزنم به بن موجه هام. حالا فرموجه، ببین اون ریملت که خوش شده، دور ننداز، اینجا به دردت میخوره. خیلی آروم میزنم به موجه هام. یه رژ لبی که چرب نیست بردار، اینجوری ضربه‌ای بزن به لبت. تمام. تو الان اصلا میکاپی میبینی؟ پیج پیکسل تو کپشن هست.